تو کتاب راجا گید بانو قدسیه چقدر قشنگ تفاوت حلال و حرامو بهش گفته. مادرم منم خیلی رمان میخوند، مخصوصا از بانو قدسیه. خیلی دلتنگ مادرت میشینه؟ آره خیلی. مادرتو خیلی دوست داشتی مگه نه؟ یعنی چی که دوست داشتم؟ هنوزم دوستش دارم. من فقط 2 نفر رو تو زندگیم خیلی دوست داشتم، یکی مادرم و بیخیالش. من خودم شاهد بودم جانم. اگه اون بعد از مادرش کسی رو دوست داشته باشه، اون فقط تویی. رحیم به نظر من تو مثل مادرت خیلی با استعدادی. نمیدونم چرا استعدادتو پنهون میکنی. اتفاقایی که افتاده رو فراموش کن و روی تواناییات تمرکز کن. ای بابا نوشین بیا دیگه، دیرمون شد. باشه اومدم. پدر؟ بله رحیم، تو که خونه پسرم. آره. چی شده؟ دارید میرید؟ آره داریم میریم خونه یکی از دوستام. حالا بگو چی شده؟ راستش میخواستم یه چیزی بهتون بگم. درست وقتی که داریم میریم بیرون تو میخوای با ما صحبت بکنی. خب بگو ببینم چی شده. پدر خب بگو دیگه، میخوایم بریم دیرمون شده. بعدن با عمو اشفاق حرف بزن. من نمیخوام با فریده ازدواج کنم. رحیم عقلت سر جاشه پسر؟ اصلا میدونی چی داری میگی؟ پدر من کاملا عقلم سر جاشه، فقط به نظرم این ازدواج برامون مناسب نیست. چه اتفاقی افتاده رحیم جان؟ خودت موافقت کردی، حالا دیگه همه کارا انجام شده. آره اما دیگه نبینم که بخوای این حرفو تکرار کنی، فهمیدی؟ تو چرا همه چی به شوخی میگیری؟ این شوخی نیست، مسئله آبرومونه. برای این موضوع این ازدواج به اشفاق قول دادم. پدر لطفاً خونسردی خودتون رو حفظ کنید و سعی کنید درکم کنید. من نمیتونم جوری باشم که فریده میخواد. من جانان رو دوست دارم. جانان؟ همون جانانی که خیلی راحت دسترت به سینت زد؟ همونی که حتی نمیخواد قیافت رو ببینه؟ نمیفهمم پسر، آخه چی تو کله پوکت میگذره؟ پدر اون موقع فرق میکرد. اون قبلا منو خوب نمیشناخت، اما الان نه دیگه نمیشه رحیم. همه ی خانواده دارن راجع به ازدواج تو و فریده حرف میزنن. مردم هزار تا سوال میپرسن و آقا اشفاق اون به مردم چه جوابی بده؟ زندگی فریده با این تصمیم خراب میشه نیکان. این اتفاق عمرن نمیفته نوشین. ببین رحیم، من از خودت پرسیدم. اگه اون موقع پیشنهادم رو رد می‌کردی قضیه تموم می‌شد، اما الان اصلا نمیشه. پدر لطفاً یه بار گفتم که کافیه. نه بعد دیگه لازم نیست بیشتر از این عصبانی بکنی، فهمیدی پسر؟ و دیگه یک کلمم راجع به این قضیه حرف نمیزنی. اینو خوب تو گوشت فرو کن، باشه؟ بیا بریم نوشین.